بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على سيد الأولين والآخرين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. خوشحالیم که بار دیگر با برنامه دیگر از سری برنامه‌های بازسازی اندیشه در خدمت شما سروران و بزرگواران هستیم. امیدواریم که از نعمت صحت و عافیت و تندرستی برخوردار و بهره‌مند بوده باشید. با اجازه شما عزیزان خدمت جناب استاد عبدالرحمن فاتح کارشناس برنامه نیز عرض سلام و ادب دارم. جناب استاد فاتح سلام علیکم، خوش آمدین به برنامه. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بنده هم به خدمت شما و تمام بینندگان عزیز و گرامی در هر گوشه از دنیا که هستند عرض سلام و ادب دارم و امیدوارم که ان شاء الله تا اخیر برنامه بینندگان عزیز با ما باشند و ما را تحمل بکنن. در خدمت شما هستیم. تشکر استاد فاتح بزرگوار. خب بینندگان عزیز و گرامی، اگر به خاطر داشته باشید در قسمت گذشته برنامه بازسازی اندیشه پیرامون حجاب در اندیشه اسلامی صحبتمان را آغاز کردیم و بحث در این مورد همچنان ادامه دارد. در برنامه گذشته پیرامون تعریف حجاب از دیدگاه زبان شناختی صحبت شد و همچنین به جایگاه حجاب در اندیشه اسلامی اشاره شد و به برخی از فواید حجاب نیز پرداخته شد و در این برنامه پیرامون محاور دیگر این بحث صحبت میکنیم که البته پیامدهای حجاب است و پیامدهای بی‌حجابی است و در ارتباط به انواع حجاب انشاءالله صحبت خواهد شد و همچنین در رابطه به شرطها و یا صفات حجاب نیز صحبت میشه. جناب استاد عبدالرحمن فاتح، ما در برنامه گذشته تقریبا در قسمت آخری برنامه راجع به فواید حجاب صحبت کردیم. چه بهتر است که برنامه را فعلا چون به ترتیب منطقیش از پیامدها و عواقب بی‌حجابی آغاز کنیم که بی‌حجابی چه پیامدهای ناگواری برای فرد و جامعه داره. بدون شک جناب استاد، هر چیز دارای سلبیات و دارای ایجابیات. بله. پیرامون یعنی حجاب صحبت کردیم که حجاب دارای فوائدی، دارای خوبی هاست و دارای هم در شخص یعنی در فرد، در خود زن مسلمان به خصوص و همچنین در اجتماع دارای فواید خاص خودش هست. ولی بالعکس در برابر این و در مقابل این یک مسئله دیگر قرار میگیره که مادام بی‌حجابی در یک جامعه باشه یا بی‌حجابی در یک زن مسلمان دیده بشه دارای چه عواقبیه؟ بله. چه این عواقب به شخص باشه یعنی به فرد باشه، به زن مسلمان به خصوص، و چی در اجتماع باشه، چون یک اجتماع در برگیرنده مردان و زنان، پیر است، جوان است، به هر قشر و هر نوع افراد و به هر حال هر نوع جنسی در آن هستند و زندگی میکنن. یک سری عواقبیه که به خود این زن مربوط میشه و دوچار حالش میشه و یک سری عواقب وخیم و بد و
واقعا خیلی اسفباری بگین داره که در اجتماع مربوط میشه. آنچه که به خود فرد یا به خود زن مربوط میشه، به خصوص به زن، چون تأکید ما وقتی مسئله حجاب میگین بیشتر تأکید بر زن مسلمان میکنین، بر زن مسلمان. بله. و یک نکته ای که در اینجا خوبه که به خدمت بینندگان عزیز عرض بکنم اینه که وقتی ما مسئله حجاب مطرح میکنین، یکی از زنهایی که اصلا به دین ارزش قائل نیستن یا بگین اصلا به دین اسلام نیستن، از ادیان دیگرند و دارای افکار دیگرند، اینها هم به سر و صدا میشن که بله شما چرا ما را میخواهید که ما حجاب بگیرین، چرا میخواهید که ما چونین کنیم و چنان کنیم. یک مسئله ایمانیه، مسئله اوامر و دستورات الله متعال که وقتی ما میگین بیشتر طرف سخن ما زن مسلمانه. بله. طرف سخن ما زن مسلمانه و یک زن مسیحی که از یک کشور دیگه برمیخیزه و یا پشت کامره می نشینه در یک تلویزیون شروع میکنه بر علیه حجاب اسلامی صحبت میکنه، فکر میکنه که وقتی ما صحبت میکنیم بر علیه او صحبت میکنیم، در حالی که حرف ما به خانم مسلمانه، به زن مسلمانه، دختر مسلمانه. و الله متعال وقتی که دستور میده میگه یا ایها النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین، نساء المؤمنین، زنان مسلمان و زنان مؤمنه. پس بناهن حرف ما و توجه ما بیشتر به طرف زن مسلمانه، دختر مسلمانه و خواهر مسلمانه که حجاب خود را بگیره. اگر این زنی که حالا با ما به شکلی از اشکال خودش را مخالف میدانه و میگه چرا شما اینقدر حجاب میگین، حجاب یعنی در زندان قرار دادن زن، یعنی در قفس قرار دادن زن و بیرون نکردن زن، و یا این که استفاده نکردن از آنچه که زن داره، حجاب یعنی این، بله از استعدادها. حالا جناب استاد برخی از این عواقبی که ما بیان میکنیم، حتی یک زنی که غیر مسلمان هم باشه، این نکته را واقعا از روی انصاف، به شرطی که از روی انصاف نه از روی دشمنی، از روی انصاف بنشینه و فکر بکنه که آیا این عاقبت خودش چنین شده یا نشده، آیا این عواقبی که ما میگین در جوامع غیر اسلامی هم اتفاق افتاده یا نیفتاده. حقیقتا شخصیت زن نگه میداره، غیر از این که دستور الله سبحانه و تعالی است و پیامبرش صلی الله علیه و سلم تأکید بر این موضوع دارن. دستور الله هست، دستور پیامبر هست، ولی یک سری خصوصیات خاص خودش را هم داره، فواید خاص خودش را هم بر فرد و هم بر جامعه داره، چی جامعه اسلامی چی غیر اسلامی، چی فرد زن مسلمان باشه چی غیر مسلمان باشه، به او هم مربوط میشه. حالا عواقبی که ما در اینجا مطرح میکنیم، مثلا یکی از این عواقب که خاص مربوط میشه به زن مسلمان، زن مسلمان، بله. مسئله نافرمانی از الله و پیامبره. اگر یادتان باشه در فواید ما گفتیم که فرمان برداری از الله و پیامبره، در برابر آن وقتی که زن مسلمان بی‌حجابی میکنه در برابر نافرمانی الله و پیامبر قرار میگیره. وقتی الله متعال سبحانه و تعالی تأکید میکنه به مسئله حجاب، میگه یک زن مسلمان باید حجاب بگیره و حتی به زنان رسول الله صلی الله علیه و سلم الله متعال میگه شما حجاب بگیرید و زن مسلمان را هم تأکید میکنه که شما حجاب بگیرید. غیر از زنان رسول الله علیه و سلم دیگر زنان مؤمنه را هم چنان الله متعال دستور میده که شما حجاب بگیرید. خب مادامی که زن مسلمان حجاب نگیره نافرمانی میکنه از کی؟ از الله و پیامبرش صلی الله علیه و سلم. و الله متعال در قرآن کریم ما را از نافرمانی خودش و پیامبرش باز می‌داره، میگه مواظب باشید که از من و پیامبرم نافرمانی نکنید. بلکه الله متعال سبحانه و تعالی میگه که و من یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الهدى و یتبع غیر سبیل المؤمنین. الله میگه کسی که از راه پیامبر و از راه مؤمنین میگریزه، راه دیگر انتخاب میکنه، نولیه ما تولی و نصلیه جهنم و ساءت مصیرا. این انسان حقیقتا در راه دیگری قدم میگذاره، در راه دیگری میره، در راه بدبختی میره و ما او را به جهنم میاندازیم و او را با آتش سوزان الله متعال سبحانه و تعالی میگه او را گرفتار میکنیم، چون نافرمانی اللهه. و این حرف ما متوجه زن مسلمان میشه. یعنی همان گونه که از فواید حجاب، از جنبه‌های مثبت حجاب فرمانبرداری و اتباع از دستورات الله و رسولش بود، در مقابل از این نقطه اول یا نقطه منفی اول یا از پیامدها و عواقب مذموم
بی‌حجابی نافرمانی الله تعالی است. بدون شک چون الله متعال دستور داده در قرآن کریم به مسئله حجاب. وقتی که یک زن مسلمان بی‌حجابی میکنه در حقیقت نافرمانی میکنه از دستوری که الله متعال سبحانه و تعالی در قرآن کریم داده و یا رسول الله صلی الله علیه و و البته هیچ زن مسلمانی و هیچ فرد مسلمانی این ادعا را نمیکنه که من از دستورات الله، از اوامر الله نافرمانی میکنم، خواه از روی عمد باشه خواه از روی اشتباه و لغزش باشه. هیچ کسی ادعا رو نمیکنه و به صراحت گفته نمیتونه. نه، برعکس میگه من تابع حتی کسایی که امروز زن را به بی‌حجابی و بدحجابی هم دعوت میکنن و زنها را به اون طرف دیگه سوق میتن، اونها هم ادعا میکنن که به اتباع و به پیروی از دستورات الله این کار را میکنن. حقیقتا شاید این حرف شما در برخی از این مردم صادق بیایه، ولی اگر به صورت کلی نگاه بکنین کسانی که دعوت میکنن بیشتر اینها افرادی هستند که یعنی قسم خورده هستند که بر علیه اسلام باید کار بکنن. نه، هدف من جناب استاد ما داریم که دشمن ها هستند که دین ستیزایی هستند که به صراحت کفرشان اعلام میکنن و در مقابل اسلام جبهه میگیرن. یکی مزدورها و مزدبگیرها و خودفروخته های هستند که زیر چترهای آزاداندیشی و روشنفکری زن مسلمان به تبهکاری دعوت میکنه. گفتم جناب استاد من این حرف شما رو یعنی در حدی در برخی از این مردم قبول دارم. بله. به خاطر اینکه چند وقت پیش یک زن رقاصه آمده بود در یکی از شبکه‌های تصویری صحبت میکرد، میگفت که وقتی از اون پرسان میکردن تو چرا این کارا رو میکنی، به هر حال رابطه تو با دین چیه، رابطه تو با قرآن و با اسلام چیه، میگفت من شبها در پیشگاه خدا گریه میکنم، در حالی که این زن یعنی لباسش لباس اسلامی نیه، اصلا کل لباسش یعنی از هر جهت بگین موافقت با قرآن و با اسلام نداره و یک رقاصی میخوانه، خواننده به تعبیر امروزی خواننده میخوانه، میگه رابطه ایم با خدا خیلی خوبه، من در پیشگاه خدا شبها گریه میکنم و من فکر میکنم شاید راست بگه این فرد و نمیفهمه که این کارش اشتباهه و شاید هم شبهه در ذهن اینه، شبهه از جهات دیگه به ای داده شده که یعنی اسلام تضاد با اینها نداره، مثل که امروز ما برخی از انسانهای بدکاره بگین، انسانهایی که واقعا از دین هیچ آگاهی ندارن، علنی میگه رقص در اسلام جایزه، هیچ مشکلی نداره که یک زن بیه برقصه در ملأ عام و حتی میره با رقاصه ها عکس میگیره خیلی راحت بدون هیچ مشکلی. و شاید هم این یک برنامه باشه از طرف غرب که این زن رو میاره اینجا مینشانه، مثل که تکرار شده این مسائل در برنامه هایی که یهودی ها دارن، برنامه هایی که از طریق کلیساها طرح میشه برای نابود کردن اسلام و برای نابود کردن مسلمان ها و حجاب و عفت زن مسلمان. امروز چه بسیار از مؤسسه ها و رسانه هایی که از طرف مؤسسات کلیسایی بگیم پول میگیرن به خاطر بیراه کردن و به بیراه کشاندن جوانهای مسلمان به خصوص خواهران ما. بله بدون شک سرمایه بسیار انگفت بالای اینها مصرف میشه و منظور می بود که شاید این زنی که میای این حرف را میزنه دیکته باشه به این معنا که تو برو در یک کشور اسلامی در تلویزیون ظاهر بشو، این حرف بزن، حتی اشک بریز، بگو من در پیشگاه خدا گریه میکنم، تا این که زن مسلمان متوجه بشه که به تعبیر امروزی میگه قلب پاک باشه، نیاز نداره که تو چگونه لباسی بپوشی برقصی در میان جوانها، با بی‌حجابی در داخل جامعه بیرون بشی، رابطه ای تو با الله خوبه، همین کفایت میکنه بسه. من فکر میکنم که جناب استاد این یک برنامه هست برای این که این مسئله را در ذهن دختر مسلمان و خواهر مسلمان و زن مسلمان ترسیخ بکنن که متوجه باش که تو میتونی همزمان که دینداری همزمان بیدین باشی. خب هم بحث سکولاریسم میشه، یعنی تو وقت در صحنه کار هر چی که دلت میخواد بکن، اما وقت در معبد رفتی یا در عبادتگاه رفتی یا در مسجد رفتی دیگه اونجا باز تو میتونی که با خدا اعتراض و نیاز کنی. عجیب اینه جناب استاد که ما در اسلام مثلا وقتی مسائل فقهی را داخل میشین، یک زن مسلمان نمیتونه که با سر برهنه و با لباس تنگ و نازک و اینها در پیشگاه الله استاد بشه.
اما در پیشگاه الله ایستاد نمیشه ولی در پیشگاه مردم بیرون میشه، اشکال نداره. این عجیبه. این واقعا یکی از تضاداییه که در عقیده و در فکر این مردم وجود داره. در پیشگاه خداوند خودش رو میپوشه در حالی که میگه من رابطه‌ام خیلی با الله خوبه، اما در پیشگاه مردم وقتی میرسه خیلی عادی. و امروز شما اگر جناب استاد ببینید، من در برنامه گذشته هم گفتم، در کتاب مقدس هم در تورات و هم در انجیل و ما بارها در این برنامه نشان دادیم، حتی مفصل در این مورد صحبت کردیم، آیاتی که در تورات و در انجیل وجود داره مبنی بر این که زن یهودی و زن مسیحی باید حجاب خودش را بگیره. و حتی در تورات، در انجیل، در کتاب مقدس در عهد جدید به صراحتاً میاره که اگر زن سرش را نمیپوشه سرش را بتراشه، بهتر از اینه که موهایش را نامحرم ببینه. این صراحتاً آمده. اما امروز شما وقتی ببینین، وقتی در کلیساها اینها میرن یا کنیست میرن با بدحجابی، سرش برهنه، با لباس بسیار بد، و اون یعنی صاحب کلیسا بگین یا همان کسایی که به هر حال دکاندارایی که در اونجا نشسته‌اند، برای اینها ایراد نمیگیرن و اینها دقیقاً همین چیز رو در اسلام میخوان. یک دختر را میاره، بگو که من موسیقی دوست دارم، میرقصم، اشکال نداره، در محضر جوانها دل جوانها را شاد میکنم، این مردم نیاز دارن که شاد بشن، ولی همزمان رابطه با الله خیلی خوبه. رابطه من خیلی از رابطه تویی که خودت را میپوشی خیلی در پیشگاه الله بهتره. و من فکر میکنم جناب استاد یک برنامه برای گمراه کردن مسلمان ها. خب المهمی که ما گفتیم یکی از عواقب بدی که حقیقتا بی‌حجابی داره نافرمانی الله سبحانه و تعالی. یکی دیگه از این عواقب که هم به زن مسلمان مربوط میشه هم به زن غیر مسلمان، حتی ما طلب میکنین از کسانی که غیر مسلمانن فکر کنن به این موضوع، فکر بکنن. الله متعال به هر انسان فکر داده، اندیشه داده، انسان کمی فکر بکنه در این موضوع اینه که اگر زن حجاب خودش را بگیره، از این که در معرض قرار بگیره و از این که در دستبرد انسانهای بدتینت قرار بگیره و محفوظ میمانه، ولی اگر بی‌حجابی کرد در معرض اینها قرار میگیره، در معرض چشمهای مریض و قلبهای مریض قرار میگیره. و این یک امر طبیعیه جناب استاد، این یک امر طبیعیه، چی در کشورهای اسلامی چی در کشورهای غیر اسلامی. این امر طبیعیه. و امروز ما میبینیم که چشم چرانی ها، یعنی چی در میان برخی از مسلمان ها چی در غیر مسلمان ها، خب به اونها عادیه. اصلا زن پیش اونها بی ارزش شده، از بس که چشم چرانی کردن و از بس که این زن خودش را در معرض قرار داده. عزت و شرافت این زن و حیای این زن و عفت این زن با حجابش محفوظ میشه. ولی اگر این زن بی حجابی کرد، عزتش، شرافتش، جایگاهش همه میره زیر سوال. و حتی کار به جای میرسه که مسئله ازدواج با هم جنس مطرح میشه. مثلا امروز در آمریکا، در یکی از ایالات آمریکا خیلی راحت قانونی شده که میتونه یک مرد با یک مرد ازدواج بکنه. چون شاید علت شمی باشه جناب استاد گرامی که به هر مقدار که زن لخت میشه و زن در معرض دید مردها قرار میگیره، به مو اندازه ای زن بی ارزش میشه و جذابیتی از بگیم در نزد مرد کم میشه و حتی کاملا از بین میره که دیگر زن به مرد هیچ ارزشی نداره. یعنی تو و زنهایی که خود لخت میکنن، زنهایی که خود مزین میکنن و می آرایند، به خاطر جلب توجه مرد است. هدف اصلیشون هم جلب توجه مرد است. بله. و اما عجیب جناب استاد بر اینه که برخی از جوانهایی که خیلی چشم چرانی میکنن و دنبال دختر مردم میگیرن، داخل بازار دخترها را اذیت میکنن، آزار میدن و به هر حال رابطه‌ای با اونها دارن، عجیب اینه که وقتی همین جوان میخواد ازدواج کنه چی میگه؟ برای خانواده خود چی میگه؟ میگه دختری پیدا بکن که آفتاب دیده نباشه. خب عجیب بر اینه جناب استاد، خیلی راحت یعنی داخل بازار چشم چرانی میکنه و این دختر بیچاره‌ای که داخل بازار بیرون میشه و در معرض قرار میگیره و بی حجابی میکنه، به خاطر کی؟ به خاطر اون مرد که به توجه بکنه. اما اون مرد چی میگه؟ میگه من ایر نمیخوایم، چون ای هر روز میلیون ها نفر میبینه، هزاران نفر این را میبینه، این برای من ارزشی نداره. این سخن باید خواهرای بشنن که امروز
دنبال رو مدل های لباس و زن های بدکاره میگردن و گویا خودشان را با این حرکات و سکناتی که انجام میدن میخوان خودشان نزد مردها خوب جلوه بدن. اینها باید بشنون که یعنی حتی همون مردهای بدکاره یا جوانهایی که دنبال ناموس مردم هستن، حتی اونها وقتی میاین دنبال تشکیل خانواده میگردن، اونها هم برای از اونها هم تو هیچ ارزش نداره. بله. مگر دختر با حجاب هست. یعنی ما میتونیم بگیم که 1% از جوانهایی که سرشت و فطرت انسانیشان از دست دادن هستن اونهایی که دنبال زنهای لخت میگردن. این هست، اما چند درصد است؟ بسیار کم. شاید کم، شاید حتی زیر 1% باشه. و این هم میتونه که یک اصل قرار بگیره. اصل بریست که هر انسان، گفتیم طبق که شما اشاره کردین، به هر مقدار و به هر میزانی که بدکاره باشه و از دین دور باشه، اما وقتی میایه دنبال خانم میگرده که به عنوان همسر او را انتخاب بکنه و تشکیل خانواده بده و به عنوان مادر اولادها طرفش اختیار کنه و انتخاب بکنه، اونجا باز دنبال دخترهای لخت و دخترهای بی حجاب نمیگرده. بله، بلکه دنبال کسی میگرده که حجابش کاملا رعایت شده واقعا باشه. و حتی از خانواده‌ای میگن ما دنبال این میگنیم که یک خانواده متدین باشه، دیندار باشه، پایبند به احکام اسلام بوده باشه. بله، واقعا این چیز عادیه جناب استاد، این طبیعیه. امروز ما در جامعه زندگی میکنین، به هر حال میبینین این مسائل را، متوجه هستیم. یعنی واقعا امروز چون اینه جناب استاد. یکی دیگه از عواقبی که واقعا میتونه برای زن خیلی بد باشه اینه که وقتی بی حجابی میکنه قلب او مریض میکنه جناب استاد. قلب او مریض میکنه و قلبهای مریض دیگر را به طرف خود متوجه میکنه. یعنی وقتی که شخص یا زن بگین وقتی حجاب خودش را میگیره، همان آرامش روحی که باید داشته باشه آن را داره، ولی وقتی بی حجابی میکنه آرامش روحی از او گرفته میشه. یعنی شما میخوام بگین که حجاب باعث اطمینان و آرامش و سکونت زن میشه و در مقابل زن بی حجاب از این امتیازات برخوردار نیست و برعکس یک نوع دلهرگی، یک نوع قلق بگیم، یک نوع نگرانی و یک نوع استرس در وجودش جناب استاد، یک زن مسلمان هیچ گاهی دوست نداره که یک کس به طرف او به چشم بد نگاه کنه. بله. یک دختر مسلمان و یک زن مسلمان اگر با حجاب باشه محفوظه. یعنی وقتی حجابش درست باشه هر کس هر چی میخواد نگاه بکنه، این محفوظه، دلش جمعه. ولی اگر با بی حجابی داخل بازار بیرون بشه و دلش باشه که کسی هم به طرف او نگاه نکنه، این خب غیر ممکنه. و این هم تجربه هم شده حتی در کشورهای غربی که به اصطلاح مهد دموکراسی و مهد تمدن خود قلمداد میکنن. حتی در اونجا ما میبینیم که زنی که مورد اذیت و آزار افراد جامعه های بیبند و بار قرار داره، امروز مجبور میشه که از حجاب به عنوان یک سپر و به عنوان یک سد استفاده کنه تا در معرض اذیت دیگران قرار نگیره. بله جناب استاد. ولی تعجب بر اینه که اگر این واقعا خیلی برای ما تعجب آوره و تأسف باره، به خصوص در جوامع اسلامی، وقتی یک زن مسلمان میه حجاب میگیره، یک 4 نفر انسان هایی که به هر حال خودشان را مسلمان میگن، به هر حال میگن که ما از پدر و اجداد مسلمانیم، خانواده اسلامی داریم، این میایه بر این خواهر مسلمان ما اعتراض میکنه، بر او خورده میگیره. و جالب بر اینه که جناب استاد، اگر یک زن غربی، یک زن یهودی و مسیحی حجاب بگیره، کسی بر او حرفی نداره، فقط حرف بر سر دختر مسلمانه. او را میگن آزادی است، آزاده. خلاص، خیلی خوب. همین کسانی که جناب استاد، عجیب بر اینه که کسانی که امروز دم از آزادی میزنن، دم از دموکراسی میزنن، آزادی میزنن، بله آزادی، دموکراسی، فلان و فلان و از این قبیل حرفهایی که واقعا در ظاهر بسیار چرب و نرم و شیرینه، ولی در باطن حقیقتا تلخ، زهرآلوده، جوامع اسلامی را به تباهی کشانده و میکشانه. عجیب بر اینه که این حرفها وقتی در اونجا زده میشه به حجاب زن مسلمان خورده میگیرن،
میگه نباید زن حجاب داشته باشه. حجاب زن مسلمان رو از بدنش میکشه. باز میگه ما دموکراتیم، به هر حال جامعه ما جامعه دموکراسی، جامعه ما جامعه آزادی، ما آزادی میدین برای همه مردم. ولی در برابر اسلام، در برابر حجاب، همین تعبیری که از دموکراسی که تعبیر آزادی رو میدونن، همین خودش فکر کنم که یک اشتباه بسیار فاحشی است. چون دموکراسی یعنی اما چارچوبی که خودشان به عنوان یک دین و یک آیین ساختن، در اونجا اسلام و شرایع اسلام و احکام اسلام جایی نداره. یکی از اصول دموکراسی مسئله آزادیه، البته نه آزادی که اسلام گفته. یکی از اصول، یعنی معنای کلی دموکراسی به معنای آزادی نیست، اما آزادی به مفهوم خودشان. بله، به مفهوم خودشان. آزادی که یعنی هیچ حد و حدودی نداره، آزادی بدون حد و حدود. این را میگن، یعنی یکی از اصول دموکراسی همین هست، دارای اصول و قواعدی هست. یکی از اصولش اینه و یکی از معانیش که در واقع در تحت او آزادی داخل میشه. یعنی معنای کل دموکراسی به معنای آزادی و رعایت نمیکنن، اما رعایت نمیکنن خودشان. جناب استاد به حرف خود کم نیستن. آزادی یک ادعاست. بله، بدون شک یک ادعاه. بنابراین جناب استاد شما ببینین، اگر غیر مسلمان امروز حجاب بگیره، همچنان به تعبیر شما برای حفظ خود، بله، برای اینکه حفظ بشه از شر دیگران، بر او خورده میگیرن، ولی بر او خورده نمیگیرن. خلاص زن غربی غیر مسلمان اشکال نداره. ولی اگر از روی عقیده و از روی فکر و از روی خدا ترسی این کار را انجام بده، بر او خورده میگیرن و جلوش گرفته میشه. و علت اینه که اصل هدف بر اینه که زن مسلمان با عقیده و با فکر و با اندیشه اسلامی نباید حجاب بگیره. و امروز بر علیه این جنگیده میشه، مصرف میشه، جنگیده میشه. حتی برخی از کشورهایی که استعمار میشه، یکی از اهداف، نمیگم کل اهداف، یکی از اهداف فرهنگیشان همینه که زن مسلمان را از خانهش، از مأمنش بکشن بیرون، داخل مؤسسات ببرن، داخل مراکزی ببرن که در اونجا خلطیت زن و مرد باشه، زن و مرد را در کنار هم بنشانن و روابط نامشروع نعوذ بالله در میان اینها برقرار بشه و به هر حال هر کاری که دلشان میخواه انجام بدن و خیلی راحت این را به نام آزادی و به نام دموکراسی و به نام این و آن به خورد مردم بدن. به هر حال جناب استاد، یکی از عواقب بدی که بی‌حجابی یا بدحجابی داره، همان از بین رفتن آرامش روحی یک زن مسلمان، که بدون شک هر کسی، هر انسان امروز در عصر که ما زندگی میکنیم، جناب استاد فاتح یکی از علما بسیار خوب توصیف میکنه، میگه درست است که عصر رسانه هاست، عصر سرعت است، عصر مدرنیته است، عصر همه چیز میتونیم بگیم، مگر ای که این عصر و این دوران آرامش و سکونت بنامیم. یعنی آرامش و سکونت در این عصر وجود نداره مگر کسی که پایبند دینه. جناب استاد، یک آیه را از آیات قرآن کریم را میخوانم که الله سبحانه و تعالی برای آرامش قلب ما را توصیه میکنه و چی چیز آرامش قلبی میده برای یک زن مسلمان، برای یک خواهر مسلمان، برای یک برادر مسلمان. الله متعال میگه الا بذکر الله تطمئن القلوب. ذکر الله متعال که قلب انسان مؤمن را آرام میکنه. ما طرف سخن ما به زن مسلمانه که امروز فریب خورده. آرامش مسلمان در اطاعت و فرمانبرداری الله و پیامبره. شما افرادی را که تابع و فرمانبردار الله و پیامبرن، اینها را ببینین، میزان آرامش روحی اینها را با آرامش روحی که ادعا میشه افرادی که معصیت میکنن و گناه میکنن در کنار هم بگذارین، ببینین کدام یکی بالا هست و کدام یکی پایین است. سرانجام معصیت و سرانجام گناه و سرانجام دوری از الله، سرانجام دوری از دین الله متعال باعث بر این میشه که فرد آخر خودکشی بکنه، آخر به یک راهی بره که سرانجامش مرگ باشه، سرانجامش نابود شدن باشه. اما فرد مسلمان، خواهر مسلمان، برادر مسلمان با اطاعت و فرمانبرداری که از الله میکنه، چی در امر حجاب باشه، چی در هر امری از اموری که الله متعال به آن دستور داده و ما را به آن توصیه کرده، این فرد خود به خود یک آرامش روحی الله متعال بر او میده و این آرامش روحی غیر قابل توصیف جناب استاد. بله. تا فرد تجربه نکنه نمیتونه این آرامش روحی را یعنی حقیقتا توصیف کنه و به زبان بگه. این آرامشی که الله متعال سبحانه و تعالی به بندگان میده که آنها تابع و فرمانبردار دستورات او باشند. پس یک خواهر مسلمان
یک خواهر مسلمان وقتی که میخواد که آرامش داشته باشه، توی خواهر مسلمان که میخوای آرامش داشته باشی، بدون شک راهی نداری جز این که فرمان برداری بکنی از الله و پیامبرش صلی الله علیه و سلم، و این تنها راه است. یکی دیگه از عواقبی که حقیقتا جناب استاد در موضوع حجاب برمیگرده اینه که باز هم به زن مسلمان بیشتر ما اشاره میکنیم، اینه که پیامبر صلی الله علیه و سلم در برخی از احادیث زنانی که آنها بی‌حجابی میکنن آنها را وعید جهنم دادن، وعید دوزخ دادن و گفتن که شما از الله بترسید. و یکی از اصنافی که در دوزخ پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن میروند زنانی هستند که بی‌حجابی میکنن. این حدیث در صحیح مسلم هست. اجازه بدین که حدیث بخوانیم و ان شاء الله بعضی از نکاتش را در ضمن انواع حجاب ان شاء الله اگر خداوند متعال خواست تشریح میکنیم. ولی اجازه بدین که یک به صورت کلی این حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم را به خدمت شما بگم. رسول الله علیه السلام میفرمایند دو گروه از اهل جهنمند که من آنها را ندیدم، این دو گروه را. یک گروه کسانی هستند که رسول الله علیه السلام میگن اینها میآیند و به دست آنها شلاقه هایی است مثل دنبه های گو و اینها مردم را با آن میزنند، با این شلاقه ها مردم را میزنند. این گروه اول صنف اینها رسول الله علیه السلام میگن اینها از اهل دوزخند. گروه دوم پیامبر علیه السلام میفرمایند نساء کاسیات عاریات مائلات ممیلات، یعنی زنانی هستند که اینها در ظاهر پوشیده اند در باطن لختند، و زنانی هستند که اینها مومیلاتند و مائلاتند. یعنی چی؟ یعنی این که مومیلات به این معنا که دیگران را به طرف خودشان تمایل میدن، جذب میکنن، با لباس شفافی که میپوشند، با لباس بدی که میپوشند، با آرایش و زینتی که میکنن دیگران را به طرف خود جلب میکنن، جذب میکنن. و مائلاتن، اینها خود اینها هم باز به طرف مردان جذب میشن و تمایل پیدا میکنن به طرف اینها. رسول الله علیه السلام میگن که در اخیر حدیث میگن لا يدخلن الجنه ولا یجدن ریحها، اینها وارد بهشت که نمیشن که هیچ، بلکه بوی بهشت هم به مشام اینها نمیرسه. این حدیث جناب استاد حدیث صحیح هست، در صحیح مسلم آمده. امام مسلم رحمه الله این حدیث را در صحیح مسلم روایت کرده. این حقیقتا آنچه که تا حالا ما گفتیم عواقب بی‌حجابی است در فرد، در خود فرد. اما آنچه که به اجتماع مربوط میشه، اولین چیزی که به اجتماع مربوط میشه مسئله انتشار فحشا و منکراته. وقتی بی‌حجابی در یک جامعه گسترش بیابه، فحشا و منکرات در جامعه زیاد میشه. چون چنانچه رسول الله علیه السلام میفرمایند وقتی زن از خانه بیرون میشه و خودش را مجلل میکنه استشرفها الشیطان، شیطان او را جلوه میده برای مردها، شیطان او را زینت میده برای مردها. اگر این زن خیلی هم به هر حال از نظر چهره خوبی نداشته باشه، شیطان این مرد را به هر حال چی میکنه؟ وسوسه میکنه. ببین پاهایش را ببین لباسش را ببین چهرهش چگونه. به هر حال این وساوس شیطانیه که در ذهن یک فرد، در ذهن یک مرد میده و این حقیقتا فحشا و منکرات را منتشر میکنه در جامعه. چشمش مریض میشه، قلبش را مریض میکنه، کلا بدنش از بین میره، بدنش مختل میشه. و این حقیقتا شما جناب استاد آنچه که یعنی در روایات هم تقریبا اشاره به این موضوع شده و همچنین در برخی از اقوال شعرا هم آمده که میگه آنچه دیده بیند دل کند یاد. هر چی که دیده ببینه دل به او تمایل پیدا میکنه، دل باز او یاد میکنه، یعنی ذهن مشغول او میشه، ذهن مشغول میشه. خود به خود این فرد وقتی چشمش به طرف این زن بیفته که این آرایش کرده و حالا با این لباس داخل بازار آمده و به هر حال خودش را زینت داده، و الا این که یعنی جناب استاد اگر از نظر فکری، از نظر یعنی ما فکر خود را به کار بیاندازین، چه نیازیه که یک زن خودش را مجلل بکنه داخل بازار بیرون بشه؟ اصلا در حالی که منع کرده. اگر جناب استاد مسئله اسلام و قرآن و احادیث پیامبر صلی الله علیه و سلم را هم کنار بگذارین، اصلا حرف ما طرف یک زن غیر مسلمان باشه، یک زن باشه که اصلا به قرآن و به سنت و به اینها توجهی نداره، اصلا چی نیازیه که تو یعنی غیر مسلمان باشه؟ بله، خودت را مجلل بکنی، آرایش بکنی، با تمام تجلیل بیرون بشی داخل بازار؟ اصلا چی نیازیه به این؟ چی نیازیه؟ الا این که تو میخواهی دیگران را به طرف خود توجه بدی، و الا که هدف دیگر فکر نمی کنم که از این مسئله در مسئله زیاد مجلل کردن خود و بیرون شدن داخل بازار
کدام هدف دیگری باشه. به هر صورت این یکی از عواقبیه که در جامعه میشه. خب و الله متعال میگه در سوره مبارکه نور آیت 19 الله متعال سبحانه و تعالی میگه که کسانی که فاحشه و منکرات را در جامعه گسترش میدن الله متعال اونها را وعید میده به عذاب. الله متعال اونها را وعید میده به عذاب دردناک در آیه 19 سوره مبارکه نور. و همچنین در این مورد آیات قرآن کریم زیاده که کسی که میآیه یک جامعه اسلامی را به تباهی میکشانه، جامعه اسلامی جناب استاد، جامعه اسلامی را میآیه به تباهی میکشه و در اونجا میآیه بی‌حجابی را به هر حال گسترش میده، فحشا و منکرات را میآیه گسترش میده. و همچنین وقتی که ما به اجتماع برمیگردیم، بگیم کسی که کار میکنه به اصطلاح نماینده شیطان در روی زمین است، به نیابت از شیطان داره کار میکنه، وظیفه شیطان انجام میده بدون شک. و هیچ کسی، هیچ مسلمانی و حتی انسان راضی نمیشه که به او صفت شیطان اطلاق شود. جناب استاد برخی از اینهایی که امروز میان بی‌حجابی را در جامعه گسترش میدن، با عنوان مثال اجازه بدین که حرف را باز کردین، اجازه بدین که من داخل بشم در این بحث. مسئله ستاره افغان که امروز در افغانستان اتفاق میفته، شاید کسایی که در ایرانن یا کسانی که برادران و عزیزان و بینندگانی که در ایرانن یا در تاجیکستان یا در برخی از کشورهای دیگه هستن شاید به این موضوع آگاه نباشن، ولی بیشتر موضوع ستاره افغان که امروز اتفاق میفته. سال گذشته یکی از این کسایی را، یکی از این دختران را آوردن با لباس با حجاب. بعد جالب بر اینه که جناب استاد با حجاب میآیه، به حجاب از اینجا خارج میشه. فکر نمیکنین که این خودش یک صحنه ساخته شده باشه؟ بدون شک. وگرنه هیچ ما فکر نکنم که دختر مسلمان اگر اتفاقی هم باشه، اگر این مسئله اتفاقی باشه، یعنی مسئله از پیش برنامه ریزی شده نباشه، یک مسئله اتفاقی اتفاق افتاده باشه، همچون دختری آمده باشه. ما بارها دیدیم که در این برنامه که یک برنامه برای بدحجاب کردن و گمراه کردن و گسترش فحشا و منکرات در جامعه افغانی و کار دیگری نداره، میخواه که لباس حجاب را از تن دختر مسلمان بکشه. برخی از اینها با لباس حجاب با حجاب آمدن، چند وقت بعد بدترین لباس به بدن آنها بوده و متاسفانه بدترین افراد از روی حجاب شدن. و دقیقاً چنانچه که خود اینها میگویند، خود اینها کسانی که طرح این برنامه را ریختاندن یا طرح شبکه‌ای مثل این شبکه و دیگر شبکه ها را ریختاندن، خودشان با صراحت وقتی گزارش میدن در نزد بزرگانشان که هست در اینترنت موجوده، وقتی گزارش میده این مسائل را مطرح میکنه که ما این مسائل را عادی کردیم، این مسائل را چنین کردیم. یعنی شما میخواین بگویید که گویایی که مؤسس شبکه که من از شبکه نام نمیگیرم و شبکه در افغانستان مشهور است و کسایی که صحبت ما را میشنوه اونا خودشان میفهمن که هدف است، چون من از ذکر نام ازم، یعنی مؤسس یا گرداننده یا مدیر شبکه میره در نزد کسایی که این شبکه را تمویل میکنن، در اونجا از دستاوردهای خود یکی را میگه که در افغانستان ما یکی از دستاوردهای ما بی‌حجابی بوده که ما بی‌حجابی را در دقیقاً جناب استاد، دقیقاً این عادی ساختن روابط دختر و پسر و شما آنچه که مثلا در این شبکه ها کسایی که دیدند حرف مر درست متوجه میشن، خراب کردن روابط خانوادگی، خراب کردن روابط اسلامی، خراب کردن روابط یعنی آنچه که جناب استاد شما به عنوان یک فرهنگ میشناسین، نابود کردن فرهنگ، نابود کردن فرهنگ یک کشور و یک فرهنگ غربی و فرهنگ غیر اسلامی در محل فرهنگ اسلامی و افغانی. دقیقاً جناب استاد، دقیقاً. و جالب بر اینه که یعنی واقعاً جناب استاد دردآور بر اینه که امروز افرادی که خونهایی را به خاطر اینکه عفت دختر مسلمان حفظ بشه ریختاندن، یا به تعبیری بگین که واقعاً یعنی در راه خدا جهاد کردن، کسانی که در راه خدا جهاد کرده بودند، خونهای در این راه ریختانده شد به خاطر که تا دختر مسلمان محفوظ بمانه، عفت دختر مسلمان محفوظ بمانه و فرهنگ اسلامی و فرهنگ افغانی محفوظ بمانه. ولی امروز آن را به یعنی خیلی راحت متاسفانه چند فرد بسیار محدود که به هر حال مشخصه که اینها از
در غرب زندگی میکنن، از غرب میاین اینجا و مردم را گمراه میکنن، پس برمیخیزند و میروند. و عجیب اینه جامعه هم این را مشاهده میکنه، جامعه هم این را میبینه، ولی با آن هم متاسفانه در برابر آن برخی ها میبینین که سکوت میکنن و برخی ها با وقاحت تمام به نام مسلمان از این برنامه های ضد اسلامی و ضد افغانی متاسفانه که دفاع میکنن. به هر صورت یکی از حقیقتا بگین مسائلی که به اجتماع برمیگرده، از عیوب و عواقب، از عواقب بد و زشتی که در اجتماع مربوط میشه اینه که شاد کردن دشمنه. شاد کردن دشمن. یک زن مسلمان وقتی با لباس بدحجابی میایه، اون کسی که در اینجا سرمایه گذاری کرده، در کشورهای اسلامی سرمایه گذاری کرده که تا حجاب دختر مسلمان و زن مسلمان را از بدن او بکشه بیرون و زن را از آنچه که الله متعال او را آفریده آن را به گونه دیگری برای مردم معرفی بکنه و آن را به گونه دیگه در جامعه بیایه، به هر حال اون را در جامعه بیایه به عرض قرار بده و معرض جامعه قرار بده، حقیقتا این جناب استاد نفس راحت میکشه. بله نفس راحت احساس آرامش میکنه که گویایی که بله. چون شیطان است ما یک چیزی انجام دادم، ما تانستم که فلان جامعه ای را از راهی که خدا و رسولش به او دستور داده بود از راه منحرف بکنم و برای معکوس آن یا ضد آن قرار بدم. جناب استاد یک زمانی بود که وقتی مادر مسلمان، یک دختر مسلمان وقتی ازدواج میکرد با تمام عفت و با تمام پاکدامنی میرفت به خانه شوهر و در اون خانه شوهر با بهترین وجه زندگی میکرد، با عزت و با شرافت زندگی میکرد و فرزندانی تربیت میکرد که دهان اینها را میبست. ولی امروز چی؟ همه را نمیگم، هنوز همون دخترهای مسلمان هستند که باعث افتخار من، باعث افتخار شما و باعث افتخار همه امت اسلامی هستند که به همیشه در جواب اینها نگفتن، همیشه در جواب اینها نگفتن، هر چی بر سر اینها فشار آوردن اینها گفتن نه و این نشانگر قوی بودن ایمانشان هست. جالب اینه که جناب استاد امروز وقتی یک دختر مسلمان حجاب خود را بیاندازه کنار، عفت خود را بیاندازه کنار، بیای روی استیج استاد بشه، برقصه، بخوانه، در جلو مرد، در جلو زن، هیچ پروایی به این و آن هم نداشته باشه، شما تصور بکنین که این فردا ازدواج بکنه، این چگونه فرزندی میخواد تربیه بکنه؟ فرزند تربیه میکنه به نفع باداران خود یا به نفع اسلام و به نفع مردم؟ مشخصه. و ما امروز میبینیم فرزندان اینها، حتی کسانی که در گذشته بودن به دنبال فساد اخلاقی بودن، به دنبال این بودن که مردم را به فساد بکشانن، امروز فرزندان آنها راه آنها را در پیش گرفتن، نوکر شدن برای باداران پدر و مادر خود و این حقیقتیه جناب استاد. البته این حقیقت آشکار. گرامی به حمد و منت پروردگار که یه افراد ایتیف اونقدر زیاد نیستن که ما شما بسیار زیاد ابراز نگرانی بکنیم، اما دشمن میخواهد که اینا را طور جلوه بده که گویا اینا چند درصد هستن و یک امر عادی است و جامعه همه باید به می سمت و سو حرکت بکنن. جناب استاد ما حرف ما بر این نیست که اینها کمن یا زیادن. متاسفانه که امروز اکثر رسانه ها و اکثر آنچه که در واقع برای جهانیان نشان داده میشه به دست این افراد افتاده. این مصیبت جناب استاد. ما میدانیم، ما در جامعه‌ای که زندگی کردیم میدانیم، از جامعه خود آگاهیم، از دیگر جوامع اسلامی هم آگاهیم، از مردم تاجیکستان هم آگاهیم. میدانیم که مردم تاجیکستان ضد بی‌حجابی هستند. مردم مسلمان تاجیکستان، مردم مسلمان افغانستان و حتی مردم مسلمان ایران، این که به سر آنها از طرف حکومت زور میشه، شاید برخی ها میخواهند موقف بگیرن بر علیه حکومت ظالم و استبدادی حکومت ایران، ولی حقیقتا اونها فکر نمیکنم که بیشتر اونها بر این باشه که بر علیه دین موقف بگیرن، بلکه بر علیه این حکومت ظالم و مستبدی که حقیقتا بر سر آنها ظلم میکنه از جهات مختلف، بر علیه او موقف میگیرن. من منظورم این جناب استاد اینجا حرف تمام بشه اینه که اینها امروز سخنگو شدن برای مردم، در رسانه ها اینها حرف میزنن، گویایی که وقتی جامعه دیگر از جامعه افغانستان میخواد چیزی بدانه یا از جامعه مثلا تاجیکستان یا جامعه دیگر چیزی بدانه، میره و مراجعه میکنه، برمیگرده به رسانه ها، هر چیزی که رسانه ها به خوردی و داد حکم میکنه که مردم فلان کشور این گونه هست. بله این خب یک بحث جداییه. مثلا ما به عنوان مثال جناب استاد، من خود شخصا خودم را میگم،
وقتی که میخوام یک کشوری را بشناسم به رسانه های او مراجعه میکنم. اگر دیدم که رسانه های خرابه، ممکنه که من تا حالا از اینها کدام شناختی نداشتم، فکر میکنم والله این هم یک نظام دموکراسی، یک کشوریه که در آن دموکراسی برقراره. وقتی ببینم که رسانه های خرابه، غیر از آن جناب استاد، اینها مردمی هستند که این افراد، چون اینها به روی برنامه پیش میرن، مردمی هستند که امروز خودشان را سخنگوی همین ملت معرفی میکنن. غیر از این که اینها ملت را با این خرابی و با این زشتی برای جهانیان نشان میدن، بلکه خودشان را سخنگو معرفی میکنن. میگن این خواسته مردم ملت فلانه، این خواسته مردم ملت فلان، در حالی که این خودش یک نفره. انتهایش را که برین 3 نفرن اینها، یعنی از 3 نفر فکر نمیکنم بالا باشن کسانی که در رأس قرار دارن. اینها یک ملتی را به نظر من از نظر اخلاقی به بردگی گرفتن. بحث خواسته را مطرح کردین، خیلی جالب بود که جالب است که من بگم یکی از علما میگه وقتی به والی ولایت یا استاندار استان میگه زنگ زدیم که جلوه ای کنسرت های ستاره افغانه بگی، گفت خواسته مردم است. گفت درست است. گفت درست میگی که خواسته مردم است. گفت خب پس درست است. گفت ما فردا میبینیم که خواسته مردم چیست. مردم همه الحمدلله مردم استان ریختن به خیابان ها و مرگ بر ستاره افغان و ما ملت مجاهد هستیم و ما ملت شهید پرور هستیم و ما ملت شرع دوست هستیم. خب بعدش گفت این ملت ایره میخوان. واقعا اگر ملت در برابر این گرداننده های فاسد و منحرف یک دست و در کنار هم و یک صف بیستند و به برنامه از اینا نبوگن، اینا هیچ چیز کردن جناب استاد اکثریت ملت هم خواست ملت جناب شریعت است. عجیب بر اینه که امروز اگر یک مسلمان بیای بر علیه این مفاسد صحبت بکنه یا موقف بگیره که الحمدلله ما جوانهای زیادی داریم، چی در تاجیکستان، چی در افغانستان، چی در دیگه جاها، که صدای ما رو میشنون و میشناسن و میدانن و ما هم میشناسم اینها را، ماشاءالله واقعا موقف گرفتن، چی از نظر نوشتاری، چی از نظر گفتاری و حتی از نظر فیزیکی در برابر اینها موقف گرفتن و جواب نه به اینها دادن. اما جالب بر اینه که جناب استاد وقتی که یک فرد برمیخیزه حرف میزنه، مثلا ما و شما امروز حرف زدیم در این مورد، یک کس حالا پشت تلویزیون نشسته چی میگه؟ میگه اینها بیکار ماندن، امروز این همه مشکلات، برنامه ندارن، این همه بدبختی هایی که امروز در جامعه اینها چسبیدن به همین. علت بدبختی جالب بر اینه که میگه چرا شما از انتحاری نمیگین؟ چرا شما از قتل و کشتار نمیگین؟ چرا شما از این نمیگین؟ چرا از اون نمیگین؟ ما از هر چی گفتیم شما بر سر ما اعتراض کردید. و عجیب بر اینه که همیشه اعتراضی که از جانب مخالفین میشه، میگه چرا علما یا به تعبیر اونها چرا آخونده و ملاها در این مورد صحبت نمیکنن؟ در حالی که اگر همین نفری که همین حرف را میزنه از او بپرسی که نماز جمعه را کجا خواندی، میگه خانه بودم من. تو مسجد جامعی نرفتی، شبکه اسلامی نمیبینی، رادیو اسلامی گوش نمیکنی، از کجا تو فهمیدی که ملاها و علما در این مورد صحبت نکردن؟ یک قسمتی از برنامه من و شما رو مثلا حالا میبینه چی میگه؟ والله اینها در این مورد صحبت کردن، دیگه حرفی که اینها ندارن، در مورد هیچ چی دیگه اینها حرف نمیزنن، در حالی که ما در مورد هر چی تا حالا حرف زدیم و حرف میزنیم. ولی این یک جهت رو میبینه، یک جهت قضاوت میکنه و خلاص کارش را تمام میکنه و خودش را به همین قناعت میده، که من دنبال همین فساد میرم و کسی هم نمیتونه جلو بره. تشکر استاد گرامی، استاد فاتح عزیز. پیش از اینکه بریم به محور بعدی برنامه که انواع حجاب است، همراه با بیننده های عزیز و گرامی میان برنامه را میبینیم و انشاءالله پس از این میان برنامه بحثمون را با هم پی میگیریم. الحكمة ضالة المؤمن وبنو الإسلام بها أولى حيث تجدها فعليك بها عنها أبدا لا تتخلى. در دنیا امراضی هست، آفاتی داره میاد، فتنه هایی داره میاد، غرب طرحهایی کشیده، نقشهایی کشیده که مسلمانان بی حجاب شود. قرآن در یک آیه عجیب هوشیار میاد و یرید الذین، برحذر باشید، بدانید، مؤدب باشید، هشدار میداد و یرید الذین یتبعون شهوات ان تمیلوا میلا عظیما.
جوانان مسلمان برادر باشید، دختران مسلمانان مواظب باشید. یرید الذین یتبعون الشهوات، شهوت پرستان طرحی دارند، اراده ای دارند، آنها تصمیم گرفتند ان تمیلوا میلا عظیما، نمیخواند کمی منحرف شوید، میخواند زیاد منحرف شوید. به می خاطر فیلم های مبتذل پخش میکنند، تهاجم فرهنگی صورت میگیرد، کتاب هایی نوشته میشه، فیلم هایی پخش میشه، تبلیغاتی میشود. تمیلو میلا عظیما، تا کلا از خط پاکی و از خط عفت شما بدر روید و انحراف کنید. لذا مواظب باشید. نور في الظلمات أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. ای پیامبر، به مردان مؤمن بگو چشمان خود را از نگاه به نامحرم فرو گیرند و شرمگاه هایشان را حفظ کنند. این کار برایشان پاکیزه تر است. بیگمان الله به آنچه انجام میدهند آگاه است. نور في الظلمات أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحیم. بگو اگر واقعا الله را دوست دارید از من پیروی کنید تا الله شما را دوست بدارد و گناهانتان را بیامرزد و الله آمرزنده و مهربان است. من القلب إلى القلب أزف عبير أشجاني شذاها الحب والود يفوح هدى بإيماني. من القلب إلى القلب أزف عبير أشجاني شذاها الحب والود تفوح هدى بإيماني. كتاب الله يجمعنا وهدي نبيه الغالي وتوحيد لأمتنا بحب الصحب والآل. من القلب وخلاقي وحرزي وموئلي إليك لدى الإعسان واليسر أفزع. پیغمبر علیه السلام با اون مقامش یکی از بیشترین دعاهایش این بود که یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. پیغمبر خدا علیه السلام و میفرمود اللهم رحمتك ارجو فلا تکلنی الى نفسی طرفة عین واصلح لی شأنی کله.
لا اله الا انت، پروردگارا رحمتت میطلبم. به اندازه یک چشم هم زدن، یک چشم هم زدن فرصت خیلی کمیه، اما به همین اندازه هم مرا به خودم واگذار نکن. اگر انسان به تنهایی بخواد دست و پنجه نر بکند با فتنه ها، با کفر و کفرگویان، با شیاطین انس و جن، به تنهایی نمیتواند به اندازه یک چشم هم زدن مقاومت بکند و پایداری بکند. از پا درش میارن، نیست و نابودش میکنند. اما اون الله جل شأنه که دلها رو منور میکند، مزین میکند، استقامت و پایداری میدهد که انسان بر صراط مستقیم بمونه و با ایمانش از دنیا برود، اینه که یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، ای گرداننده دلها، ای تغییر دهنده دلها، که الله باشد جل شأنه دل من رو بر دین خودت ثابت و استوار رو بگردان که با دینت زندگی بکنم و با دینت که اسلام است از دنیا بروم و در فردای قیامت با توی الله بر همین دین اسلام دیدار و ملاقات بکنم. توفنی مسلما و الحقنی بالصالحین، دعای پیغمبر خدا یوسف علیه السلام. پس اینه که از خدا بطلبیم شب و روز، هر لحظه، چون او هست که میتواند. من القلب إلى القلب أزف عبير أشجاني، شذاها الحب والود يفوح هدى بإيماني. من القلب إلى القلب أزف عبير أشجاني، شذاها الحب والود تفوح هدى بإيماني. كتاب الله يجمعنا وهدي نبيه الغالي، وتوحيد لأمتنا بحب الصحب والآل. من القلب خب بینندگان عزیز و گرامی، با عرض سلام مجدد و دوباره خدمت شما هستیم و موضوع بحث این هفته ما همچنان در ارتباط و حجاب در اندیشه اسلامی ادامه داره و قبل از میان برنامه جناب استاد عبدالرحمن فاتح به صورت مفصل در رابطه با عیوب و پیامدهای منفی یا عواقب ناگوار بی‌حجابی در فرد و جامعه صحبت کردن و البته
فکر کنم به هر میزانی که در این رابطه صحبت شد و هنوز هم کم است، چون تا وقتی که خواهرای ما، تا وقتی که برادرای ما در رابطه به پیامدهای منفی و عیوب بی‌حجابی چیزی ندانند، فکر میکنند که در اثر تبلیغات سوی بعضی از افرادی که خود را آزاداندیش و روشنفکر و مدرن مینامند، فکر میکنند که حجاب البته یک امر سنتی است، یعنی یک رسم و رواج است و دستور دینی نیست. لذا همون قسمی که اشاره شد و هر مقداری که در این باره صحبت بکنیم هنوز هم صحبت کم است. اما قبل از این که من خدمت جناب استاد فاتح بر بگردم، بهتر است دوست گرامی ما احمد جان عزیز در اتاق کنترل اگر تلفن‌های برنامه را زیرنویس کنند تا اگر بیننده های عزیز و گرامی در رابطه با این موضوع صحبت‌های دارند، صحبت‌هایشون مطرح بکنن و تا اگر سوال و اشکالاتی هم دارن میتونن مطرح کنن. اما پیشا پیش این نکته را متذکر میشیم که هر بیننده عزیزی که خارج از موضوع برنامه صحبت بکنه مجبور هستیم صحبتشان قطع میکنیم، چون فقط وقت و فرصت برای بیننده هایی است که برنامه را از ابتدا تعقیب کردن و فقط در چارچوب و چوکات موضوع برنامه صحبت میکنن. خب تلفن‌ها را احمد جان زیرنویس کن. ما برمیگردیم به استودیو خدمت جناب استاد عبدالرحمن فاتح. جناب استاد فاتح، ما گفتیم که شاید روی 3 محور عیوب بی‌حجابی یا پیامدهای ناگوار بی‌حجابی در فرد و جامعه و همچنین انواع حجاب و شرط‌ها و صفات حجاب صحبت بکنیم. اما فکر نکنم که بتونیم که حتی محور انواع حجاب هم تا آخر برنامه به پایان ببریم. صحبت ما را درباره انواع حجاب آغاز میکنیم. آیا حجاب تنها وقتی حجاب میگیم فقط جنبه لباس یا پوشش داره، یا حجاب میتونه شامل مسائل دیگه هم شود؟ حقیقتا جناب استاد آنچه که در قرآن کریم هست و در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم باشه، این موضوع را برای ما وسیع میکنه و بزرگ میکنه. تنها اکتفا در بحث پوشش نمیکنه، اگرچه در بحث پوشش هم یک سری شرایط مطرح میکنه که همچنان که شما گفتین که کاش میشد که در این مورد هم صحبت بشه. به هر صورت استاد فاتح گرامی، فکر کنم ما معذرت میخوام چون دوستا اشاره میکنن که تلفن های زیادی افراد زیاد پشت خط هستن. ما اولین بیننده را میگیرم، بعدش انشالله دوباره برمیگردم خدمت شما. سلام علیکم بیننده گرامی، بفرمایید. سلام علیکم، بفرمایید. خب میریم سراغ بیننده بعدی. سلام علیکم، بفرمایید بیننده گرامی. سلام علیکم. دوست عزیز در اتاق کنترل بینین بیننده موصل است یا نه؟ بیننده گرامی، شما مستقیما از طریق گوشی تلفنتان صحبت بکنین. بفرمایید. سلام علیکم. خب فکر کنم که اشکالی هست در تلفن ها. برمیگردم به استودیو. جناب استاد عبدالرحمن فاتح، در ارتباط و مفهوم حجاب گفتیم، حجاب انواع حجاب، که آیا حجاب تنها شامل پوشش است یا ابعاد دیگری هم داره؟ بله، گفتیم ابعاد دیگری هم داره که به زن مسلمان مربوط میشه که آنها را متوجه باشه و مراعات بکنه تا ای که همان هدفی که در بحث پوشش مطرحه یا به هر حال سد ذریعه‌ای که در بحث پوشش مطرحه در اونجا هم مطرح نشه. یکی از اینها میتونه مسئله در گفتار باشه که یک زن مسلمان اول در رفتار، حتی در راه رفتن، برای یک زن مسلمان و به صورت کلی اگر بگین برای فرد مسلمان و به خصوص برای زن مسلمان، طریق راه رفتن را الله متعال یاد میده در قرآن کریم که یک زن مسلمان چگونه راه بره، یک فرد مسلمان چگونه راه بره. آیا همین هر طوری که دل ما خواست راه برین؟ یعنی اگر حجاب لباس پوشش ما درست بود
و باز اشکال داشتیم در طرز راه رفتن، اینجا هم نوع حجاب دیگر است که او را رعایت نکردیم. بله بدون شک. الله سبحانه و تعالی در آیات قرآن کریم اولا آیاتی را تلاوت میکنیم که به صورت کلی الله متعال همه انسان ها را از راه رفتن متکبرانه و از راه رفتنی که از روی خود بزرگ بینی و از روی نمایش و تکبر باشه منع میکنه. و بعد هم در مورد راه رفتن زن مسلمان. بازم جناب استاد فاطم معذرت میخوایم قبل از اینکه آیه را شروع کنین، دوستا میگن تماسا برقرار شده. ما اولین بیننده را میگیرم. سلام علیکم، بفرمایین. خدا معرفی کنیم بیننده گرامی. بیننده گرامی هست، بفرمایین. شما وصل هستین برنامه بازسازی اندیشه، صحبت کنین بیننده گرامی. من سوال داشتم، گفتم سوالتان در رابطه با اگر حجاب است بفرمایید. بیننده گرامی از طریق گوشی تلفن. و علیکم السلام، شما وصل هستین به برنامه بازسازی اندیشه، بفرمایید سوالتان مطرح کنین. السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام، بیننده گرامی وصل هستین، بفرمایید از طریق گوشی تلفن وصل هستین، همین لحظه بفرمایید سوالتان مطرح کنین. استاد همین حاضر حجابای برآمدگی هستند که روی مولوی همین اورویش دادگی همین از نگاه خب میگن این حجاب هایی که خودش به شکلی از اشکال یا به نوعی از انواع زن مزین میسازه و آراسته میسازه و به نام حجاب در بازارها به فروش میرسه، آیا این واقعا حجاب شرعی است یا نه؟ سوالتان انشالله که به این شکل باشه. قطع شد. خب امیدوار هستم که سوال بیننده عزیز به شکل که میخوان گرفته باشم. میریم سراغ بیننده بعدی. بفرمایید بیننده گرامی، شما وصل هستین، از طریق گوشی تلفن با ما در ارتباط باشین. بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بفرمایید خود معرفی بکنین، از کجا صحبت میکنین؟ ذبیح الله از ایران تماس میگیرم. آقای ذبیح الله اگر چیز بفرمایید، در خدمت شما هستیم. بیننده گرامی از طریق گوشی تلفن در ارتباط باشین چون صدا منعکس میشه دوباره. بفرمایید. خب میشه دوباره تماس بگیرین، اگر صدا قطع وصل میشه دوباره تماس بگیرین بیننده گرامی. میریم سراغ بیننده بعدی. بیننده گرامی تلاش کنین که از طریق گوشی تلفن با ما در ارتباط باشین، نه از طریق گیرنده و صدای تلویزیونتان هم ببندین. بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. بفرمایید خود معرفی بکنین بیننده گرامی. استاد بزرگوار رضایی هستم از ایران اصفهان. آیه 50 سوره مبارکه احزاب، بسم الله الرحمن الرحیم، یا ایها النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن. بله. آیه مال حجابه. بله. این آیه را شما در مورد دختران و نساء المؤمنین و همسران رسول خدا میدانید، معنا میکنید، درسته؟ بله. در باره آقای رضایی ادامه، یا ایها النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن. بله. اینجا متوجه باشین که یا ایها النبی قل لازواجک، به زنانت، و بناتک و به دخترانت، و نساء المؤمنین و زنهای مؤمنان و مسلمان. درست است؟ بفرمایید. درست. خب من که میگم نه که نظر شخصی من میخوام بگم که این سوره مبارکه مدنی است و اگر بخوایم بگیم که حضرت فاطمه در این آیه منظور خدا یعنی به پیامبر. بیننده گرامی آقای رضایی خواهش ما است که از ابتدا گفتیم بحث ما را
به زوایای مختلف نکشانین. بحث ما پیرامون حجاب است. اگر میتونین در ارتباط به حجاب صحبت دارین، سوال دارین، به صورت مشخص مطرح کنین، و الا اگر ما را بخواین بحث به جوانب دیگر بکشانین از تماس شما معذرت میخواین. حالا شما بفرمایید ببینم این بناتک منظور چیه؟ منظور قرآن چیه اینجا؟ چی کیه؟ بناتک. درست است. منظور از بناتک کیه؟ خلاص سوال تا مشخص شد. منظور قرآن چیه اینجا؟ خلاص سوال تا مشخص شد. درست است. تشکر از شما آقای علی رضایی. بیننده بعدی سلام علیکم. بفرمایید. سلام. خسته باشید. سلامت باشین بیننده گرامی. خودم میشه امکان داشته باشه سری بس بشم. خودم میشه معرفی بکنین. بفرمایید سر بحث. چون من شارژم چت. بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام. میشنویم. بفرمایید. صدای شما داره پخش میشه بیننده گرامی. بفرمایید. من صدای شما رو نمیشنوم. خب میشه اگر صدای ما رو نمیشنین دوباره تماس بگیرین. صدای شما به صورت واضح شفاف الان بس شد. شنیده میشه. بفرمایید. ممنون. خیلی ممنون از شما. من از ایران مزاحمتون میشم. از کنم رضایی هستم. خب بیننده قبلی هم رضایی بود، شما هم رضایی هستیم. بفرمایید آقای رضایی، در خدمت شما هستیم. بفرمایید. خب میشه آقای رضایی بعدی، یعنی که چون دو رضایی تماس گرفتن، اگر تماستون قطع شد دوباره تماس بگیرین. از بیننده عزیز تقاضا میکنم مجرد از این که تماس برقرار میشه صحبتشان، سوالشان، هر موضوعی که دارن مطرح کنن. بیننده بعدی سلام علیکم. دوستان گرامی در اتاق کنترل. خب البته از بیننده معذرت میخوام، میگن مشکل فنی رخ داده. برمیگردم به استودیو خدمت جناب استاد عبدالرحمن فاتح. جناب استاد فاتح سوالات بیننده ها را میگذاریم. اگر شما بحثتان را در ارتباط به انواع حجاب ادامه بدین، بعدش انشالله برمیگردیم به سوالاتی که بیننده های عزیز مطرح کردن. بله. ما پیرامون موضوع حجاب گفتیم که در رفتار هم الله متعال طریق را رفتن رو برای زن مسلمان یا برای خواهر مسلمان یاد میده که شما چگونه راه برین. اگر به صورت کلی بگیرین، الله متعال سبحانه و تعالی طریق راه رفتن را برای مرد و زن مسلمان اولا یاد میده و میگه شما متوجه باشید که این گونه راه بروید و این گونه راه نروید. الله متعال در سوره مبارکه اسراء آیت 37 میگه ولا تمشی فی الارض مرحا، در روی زمین با غرور و با تکبر و با خوشگذرانی راه نرو، یا همو به تعبیر پیس خرامان راه نرو. بله. انک لن تخرق الارض، تو کسی نیستی که زمین را سوراخ کرده باشی و نمیتوانی تو زمین را سوراخ بکنی. با این راه رفتنی که تو راه میری فکر میکنی که حالا زمین زیر پا تو زمین میلرزه و شکاف میشه. نه بله، این گونه نیست. ولن تبلغ الجبال طولا، و تو نمیتونی به اندازه کوه ها هم بالا بری و خودت را بالا بکنی و به اندازه آنها بلند باشی. تو یک آدم، یک انسان کوچکی هستی، یک انسانی هستی که نه توان کوه را داری نه توان زمین را داری. تو توان هیچی را نداری. درست را برو در روی زمین. این تکبر و این غرور و این حالتی که تو داری بر روی زمین را میری، این حالت مناسب تو نیست. و همچنین الله متعال در سوره مبارکه لقمان آیت 18 شبیه همین قول را در اونجا میگه ولا تمشی فی الارض مرحا، در روی زمین خرامان و از روی تکبر و غرور را نرو. ان الله لا يحب كل مختال فخور، الله سبحانه و تعالی هیچ انسان متکبر و انسان مغرور و انسان فخر کننده را دوست نداره. انسانی که بر خودش بباله، بگه فقط من هستم، در روی زمین راه میره، دیگه میگه باید کسی جلو راه من ایستاد نشه، فقط من باشم که راه برم. از این آیه مبارکه برخی از علما یک استنباط عجیبی دارن، یک استنباط جالبیه. از جمله آنها علامه قرطبی رحمه الله در کتاب تفسیر خود جامع الاحکام این موضوع را تفسیر میکنه. میگه ولا تمشی فی الارض مرحا، موضوع رقص هم در این داخل میشه، چون میگه رقص هم نوع خرامان را رفتن و نوع تکبر و نوع زدن پا به زمین و از این شبیه چیزها داره.
بناهن میگه رقص در تحت این آیه مبارکه قرار میگیره. حالا میم در بحث زنها. این خب به صورت کلی برای زن و مرد که باید درست را بره، متوجه راه رفتن خود باشه. فکر کنم بود دوباره تماس برقرار شده. شما به یک از انواع حجاب گفتین یکی نوعش میشه در رفتار باشه. صحبت کردین، میریم سراغ بیننده. السلام علیکم. سلام، خسته نباشید. و علیکم السلام. آقای رضایی فکر کنم، بفرمایید، در خدمت شما هستم. قربان شما. سلامت باشید. من صدا شما را نداشتم، قطع شد. من عرض می‌کردم من در یه منطقه کار میکنم، پیمانکار ساختمانم. بله. اکثر اینجا این محل اهل سنت هستن. من خودم شیعه هستم. خیلی روابطمون خوبه با این برادران، خیلی انسان‌های خوبی هستن. شما اون اهل تشیعی که با شما میان با زبان بد صحبت میکنن، اون عده اقلیت کمی هستن. شما اونا رو به حساب اهل تشیع کل ایران نذارن. شیعه با اهل سنت هیچ مشکل ندارن. من آقای رضایی گرامی فکر کنم که شاید دور از انصاف باشه که البته انشالله که شما ما رو متهم نکردین که ما در کل تشیع مورد خطاب قرار میدیم. هاشا و کلا که ما کل تشیع با یک دید و با دید به اصطلاح بدبینی ببینیم، نه خیر. حساب افرادی که میاین به مقدسات مسلمانان، نه تنها اهل سنت، توهین میکنن، حساب اونا با تشیع جداست. آقای رضایی گرامی فکر کنم که انشالله مطلب رسیده باشه، بفرمایید. نه قطعا همینطوره. منم منظورم اصلا شما نبودید. منظورم اون اقلیتی بودن که میان فوش میدن. من خطابم همیشه خلیفه رو حضرت عمر گفتم. وقتی اونا میان حضرت علی میگن، حضرت فاطمه، ما حضرت علی تاج سرمانه. آقای رضایی ما نه تنها حضرت میگیم، حضرت علی تاج سرمانه، پیشگام ماه، پیشوای ماه. اتفاقا منم با اون زمانی که با این برادران آشنا، هیچ وقت من عمر و ابوبکر با خطابم حضرت بودم، میشه گفتم حضرت عمر، چون اینا در حال صحابه بودن، کمکی کردن به گسترش اسلامی. دور از انصاف ما بیایم اینا رو به تشکر. آقای رضایی گرامی صحبت دارین در ارتباط به موضوع برنامه در رابطه با حجاب؟ متاسفانه من برنامه‌تون از اول ندیدم، ولی آخر من یه 5-6 دقیقه بود که درست است. پس ما صحبت شما رو شنیدیم آقای رضایی گرامی. ما هیچ وقت به اهل تشیع توهین نکردیم و این توهین به کسی هم اجازه نمیتیم که توهین کنن. من اهل سنت رو بهتری از این مسائل میدونم، چه خارج از کشور باشن چه داخل از کشور. من خودم با اینجا برادران افغانی خیلی خوبم میان. الان من خودم 3-4 تا کارگر دارم. تشکر رضایی گرامی، تشکر از شما. خوبی هستن. تشکر از شما، تشکر از لطفتان. تشکر از لطف شما. میریم سراغ بیننده بعدی. سلام علیکم. بفرمایید بیننده گرامی. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. علیکم سلام. سوال داشتم. بفرمایید اگر سوالتان در ارتباط به موضوع برنامه باشه، موضوع حجاب. از تاجیکستان زنگ میزنه. بیننده گرامی شما وصل هستین، شما همه لحظه با برنامه، با مجری برنامه بازسازی اندیشه دارین صحبت میکنین، سوالتان رو مطرح کنین. امی برادر زنش مثلا برای امی آدم چی هسته؟ نفهمیدم، دوباره اگه امی برادر زنش هسته که ینگه، عمه، خاله، یعنی هدفتان نیست که انسان میتونه، فرد میتونه ینگه یا عمه زن برادرش ببینه، روی ببینه، یعنی زن حجاب نگیره، هدفتان نیست؟ بله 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 همینه. درست سوالتان گرفتیم برادر گرامی، تشکر از شما. خب رحمت. سلامت باشید. بیننده بعدی. سلام علیکم. بیننده گرامی تلاش کنین که گفتم از طریق گوشی تلفن با ما در تماس باشیم. بفرمایید.
مثل که صدای شما از طریق گوشی تلفن با ما نیستین، چون صدای تلویزیون یا صدای گیرنده شما منعکس میشه دوباره. میریم سراغ بیننده بعدی. سلام علیکم. الو سلام. بفرمایید خواهر گرامی. و علیکم السلام، بفرمایید. سوال هست؟ بله، برنامه بازسازی اندیشه. بفرمایید خواهر گرامی، خود معرفی بکنید. خواهر گرامی شما وصل هستید. و علیکم السلام، صدای شما وصل است. شما بفرمایید مستقیما روی صحبت اصلی، اگر پیرامون حجاب صحبتی دارین. اجام من خودم یه افغانی هستم، میخواستم درباره این رسانه‌های کشور با همین آهنگایی که میسازن یا همین برنامه‌هایی که دارن، میخوام بگم واقعا باعث شرمندگی ما افغان‌ها هست. ما تو ایران زندگی می‌کنیم، حدوداً 18 سال 20 سال پیش اینجا میگفتن از غیرت افغان‌ها، از ایجاب تمام زن‌های افغانی که همه حرف می‌زنن. الان ما الان مثلا از بس وقتی که این رسانه‌ها این بی ایجابیات و افغانستان زیاد شده، واقعا هیچ روی زنها یا دخترها افغان حساب نمیکنه. همه فکر میکنن که اینا که خارج از کشور یعنی تو ایران زندگی میکنن همه اینا مثلا همینجور بی ایجابه، یا مثلا به طور افغانیایی که تو ایران زندگی میکنن مثلا 4-5 سال فقط با ایجاب بودن، از روز اینا رو میبینن خیلی بد ایجاب شدن. تشکر. خواهش من بود بله که شما فقط میتونین این مثلا برنامه رو گذاشتین. نه تشکر خواهر گرامی. ما در هفته گذشته در برنامه قلب آسیا پیرامون به اصطلاح چیزی که به نام ستاره افغان، در حالی که نه ستاره افغان است، فقط یک توهین است بر ملت افغانستان، هیچ چیز دیگری نیست. در ارتباط ما مفصل صحبت کردیم و از شما که از این طبقه مردم و از این طیف و از این گروه اظهار بیزاری و نفرت میکنین، از شما جهان سپاس و امتنان داریم. و البته دور از انصاف است که افراد بیاین یک مشتی که گفتم 1% از ملت مسلمان افغانستان هم نمایندگی کرده نمیتونن و تمثیل کرده نمیتونن، بیاین همه ملت افغانستان به اینا نسبت بتن، یا ای که گویایی که همه دختران افغان مانند اینا. این دور از انصاف است و دور از درک و فهم و عقل است. تشکر از بیننده های عزیز و گرامی که پشت خط هستند. چون وقت برنامه بیش از 10 دقیقه نمانده، من از تمام بیننده های عزیز که پشت خط همین لحظه منتظر هستند معذرت میخوام و برمیگردم به استودیو خدمت جناب استاد عبدالرحمن فاتح. جناب استاد فاتح، اگر باز هم فکر کنم شروع کنیم ما در ارتباط با انواع حجاب صحبت کنیم، شاید وقت برنامه کفایت نکنه چون 7-8 دقیقه بیشتر نمونده. میریم سراغ سوالای بیننده های عزیز و گرامی که سوالاتشان اکثرا در ارتباط با حجاب است. بیننده که از تاجیکستان سوال کردن در ارتباط و شاید در برنامه های آینده ما مفصل روی انواع حجاب هایی که امروز در بازارها با عنوان حجاب سودا میشه صحبت کنیم. اما چه بهتره، چون شاید منتظر باشن، شاید منتظر جوابشان باشن، گفتن حجابی که حجاب های آراسته شده و مزینه که در بازارها با عنوان حجاب امروز سودا میشه و به فروش میرسه، آیا این واقعا حجاب است؟ حقیقتا جناب استاد، وقتی ما در مورد حجاب صحبت میکنیم یا لباس هایی که به نام حجاب امروز در بازارها فروخته میشه، چی این لباس حجاب افغانی باشه، چی حجاب ترکی باشه، چی حجاب عربی باشه، چی حجاب، هر حجابی که نامهایی که امروز مثلا گرفته برای خودش که حجاب فلانی و حجاب فلانی و حجاب فلانی، اینها درد دوا نمیکنه. المهمی که صفات لباسی که در قرآن کریم آمده در او وجود داشته باشه. اگر این صفات وجود داشت، یعنی صفات منع وجود داشت، این صفات، این لباس پوشیدنش ممنوع برای یک زن مسلمان. و اگر وجود نداشت، مثلا به شکلی بود که نامش حجاب بود ولی صفاتی را که قرآن کریم نقل کرده و صفاتی که قرآن کریم بیان کرده برای یک لباس یک زن مسلمان، که انشاءالله
اگر الله خواست ما در این مورد مفصل صحبت میکنیم و صفاتی که لباس یک زن مسلمان و پوشش یک زن مسلمان باید داشته باشه از نظر قرآن و احادیث صحیح رسول الله صلی الله علیه و سلم مطرح میکنیم. باز هر کس میتونه از آن قواعد، از آن اصولی که ما بیان میکنیم به هر حال استنباط بکنه. چون حالا اگر به عنوان مثال جناب استاد من فعلا اینجا بگم که فلان حجابی که برادر ما گفتن در حالی که من ندیدم بیام بگم این خوب نیه یا بگم خوبه، این واقعا فکر میکنم کار درستی نباشه. بهتر در اینه که ما صفات را بگین یا اگر برادر ما بله از خلال آیات قرآن کریم هر کس خودش میتونه که بگه که این لباس خوبه یا این لباس بده. و حتی ان شاء الله تلاش میکنیم که بعضی انواع از پوشاکی که به عنوان لباس امروز در بازارها به فروش میرسه تلاش میکنیم در برنامه آینده به نمایش بکشیم ان شاء الله. و از خلال نمایش ان شاء الله که پی خواهند برد که چی چیز، چی پوشاک حجاب اسلامی است و چی چیز به نام حجاب اسلامی امروز در بازار به فروش میرسه. خب از اینکه بگذاریم جناب استاد گرامی، میریم به سوال آقای علی رضایی که آیه را خواندن اما متاسفانه که از خواندن آیه هم عاجز بودن. وقتی تلاش کنن آقای رضایی یا هر کسی دیگری که سوال میکنن، اگر وقتی آیه را میخوانن از خلال آیه سوال را مطرح میکنن و او هم با یک دید ناقدانه سوال میکنن، آیت درست از خوانده بتانن، از تلاوت آیت عاجز نمانن که آیت بود یا ایها النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن. اینجا گفتن منظور از بناتک کیست؟ خب مشخصه جناب استاد، حقیقتا یک مشکلی که در میان اینها وجود داره وقتی که در باب حضرت عثمان رضی الله عنه که میایین، وقتی میگین ام کلثوم و رقیه یک دو تا از دختران رسول الله علیه السلام به عثمان داده بود، میگن نه، میگن رقیه و ام کلثوم دختران پیامبر نیان، فقط دختر پیامبر تنها فاطمه. به همین واسطه اینا اشکال آل بیت محصور میکنن. اینها اشکال که با وارد میشه بر اینها در بناتک باباشون جمعه. رسول الله علیه السلام 4 تا دختر داشتن، تنها فاطمه نبوده. فاطمه رضی الله عنها خردترین آنها بوده. زینب بوده، رقیه بوده، ام کلثوم بوده و خردترین آنها فاطمه رضی الله عنها است. و اگر بنت میشد خداوند بنت که خطاب میکرد، یعنی نه بنات. زبان عربی کاملا واضحه. قرآن کریم الله سبحانه و تعالی میگه انا انزلناه قرآنا عربیا. قرآن را ما به زبان عربی فرستادیم و عربی که ما میدانیم بنات جمع بنت، یعنی بناتک یعنی دخترهایت. حتی جالب بر اینه که برخی از تفاسیری که به زبان فارسی اینها خودشان ترجمه کردن، بناتی که به دخترها ترجمه کردن. نمیگه بنتک یا دخترت یا دخترت. این عجیبه جناب استاد، واقعا یعنی بناتک واضحه، بناتک کاملا واضحه، جمع بنت و معنای دخترها معنا میده. دیگه فکر نمی کنم کدام معنای دیگه اگه داشته باشه. حقیقتا مادامی که تصادم پیدا میکنه با مذهبشان، ممکنه که باز یک راهی پیدا کرده باشن در این مورد. سوال بیننده بعدی که از تاجیکستان بودن در ارتباط و دیدن زن برادر یا حجاب گرفتن زن برادر از برادر شوهر بود. این راجع مثل جناب استاد فاتح به برنامه پرسش و پاسخ، چون سوال کاملا شرعی است و برنامه پرسش و پاسخ تقریبا 1 ساعت دیگر باقی مانده به صورت مستقیم و زنده و سوال بیننده عزیز و گرامی که از تاجیکستان سوال کردن به سوالشان پاسخ میتیم. اما استاد گرامی، چون شما در آغاز برنامه یک اشاره داشتین به برنامه مبتذلی که در یکی از شبکه‌های افغانستان که از طرف البته باداران غربیشان تمویل میشه و مستند هم در این ارتباط وجود داره، کسایی که میتونن به یوتیوب مراجعه کنن ببینن که مدیر این شبکه از دستاوردهایش که البته یک
هم ترویج بیبندوباری و بی‌حجابی در افغانستان است. البته او ادعا میکنه به خاطر گرفتن پول که ما به این سرحد رسیدیم یا به این فیصدی زنهای افغانستان را به حجاب کردیم، اما هاشا و کلا ای آرمان خودشان انشاءالله به گور ببرن. زنان افغانستان زنان مسلمان، زنان محجبه، زنان عفیفه، پاک دامن و محتشمه همچنان تا قیام قیامت انشاءالله باقی خواهند ماند. اگر در ارتباط صحبت دارین، چون وقتی برنامه بیش از 1.5 دقیقه یا 2 دقیقه. جناب استاد، من فقط بسیار کوتاه میگم. متاسفانه امروز حکومت فعلی افغانستان این را دوست داره و میخواهد و جالب بر اینه که حکومت فعلی و نظام فعلی افغانستان که اساسش بر دموکراسی، بر نظام کفری دموکراسی گذاشته هست، متاسفانه چیکار میکنه؟ مردم و ملت بیچاره 30 میلیون یا کمتر یا بیشتر را به بردگی سیاسی گرفته و اینها هم مردم را به بردگی فرهنگی گرفته. هر کس از نام این مردم سوء استفاده میکنه، در حالی که من هم از همین مردم و از همین ملتم، این خواهرم از همین ملت، از همین مردمه. خواهر دیدین که هزاران نفر دیگه، هزاران خواهر دیگه این کنین. جناب استاد، اگر اینها واقعا میخوان که سخنگوی ملت باشن، باید از ملت بشنون، نه اینکه از طریق بادارهای خود بشنون و بیاین به نام ملت تمام بکنن. ملت افغانستان جناب استاد ملت پاکیه. خواهرای مسلمان و دخترای مسلمان دخترای عفیفه و پاکن، دخترای با حجابن. این رو جناب استاد با جرأت میگم. این چند تا افراد محدودی که اصلا معلوم نیست ریشه اینها کجاست، معلوم نیست که پدر اینها کیه، اجداد اینها کجا بودن، آیا اینها افغانی هستند نیستند، در کجا زندگی کردند، با کی زندگی کردند، در کنار کی بودند، در کدام مدرسه درس خواندند. اینها آمدن خود را به نام سخنگوی مردم افغانستان؟ نه، اصلا ابدا اینها نیستند. اینها جناب استاد از نظر فرهنگی، همچنان که حکومت از نظر سیاسی مردم را به بردگی گرفته، اینها هم میخواهند که مردم را از نظر فرهنگی به بردگی بگیرند و به نام مردم امروز اینها برای خودشان تجارت میکنن، دکانای خود باز بگذارن و بازارشان پر رونق کنن. تشکر جناب استاد عبدالرحمن فاتح گرامی که باز در یکی دیگر از برنامه‌های بازسازی اندیشه همراه با ما بیننده های عزیز و گرامی همکلام و هم صحبت شدین. همچنین تشکری میکنم از تمام بیننده های عزیز و از بیننده هایی که پشت خط ماندن و نسبت به ضیقی وقت نتونستیم صدای گرمشون داشته باشیم، از اونها معذرت میخوام و تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما را به پناه یکتای به همتا میسپارم. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته.